به نام یگانه هستی بخش پاک و مهربان و درود بر شما دوستان نیکندیش. به کانال نیسی دیجیتال خوش آمدید. امروز میخوایم به سراغ یکی دیگه از درس‌های مربوط به دوره CCNA بریم و یک سناریو پیاده سازی کنیم و در پیاده سازی این سناریو چند نکته از جمله IP دادن به سویچ های سیسکو رو در شبکه بررسی کنیم. در سناریوی امروز ما دو تا لن خواهیم داشت به نام های لن 1 و لن 2. طبیعتاً برای هر کدام از لن ها یک دونه سویچ در نظر گرفتیم، سویچ 2960. میخوایم که نام این سویچ ها رو به نام SW1 و SW2 نامگذاری بکنیم. برای تست عملکرد شبکه‌مون توی هر کدام از این شبکه ها دو تا دیوایس، دو تا کامپیوتر دسکتاپ در نظر میگیریم. توی شبکه اول توی لن 1 من از نت آیدی 192.168.10/24 استفاده خواهم کرد و در لن دوم از نت آیدی 192.168.20/24 استفاده میکنم. یعنی تفاوت دو تا لنمون از لحاظ نت آیدی فقط در آکتت سومشون هست. اولی با آکتت 1، دومی با آکتت 2. 192.168.1 و 192.168.2. خب این دو تا لنمون با استفاده از یک روتر به نام R1 به همدیگه متصل خواهند شد. IP های 192.168.1 و 192.168.2.1 رو من برای روترها در نظر گرفتم. میخوام به سویچ ها IP 192.168.151 رو بدم در لن 1 و 192.168.2.51 برای سویچ دوم در لن دوم. به دو تا کامپیوتری که توی شبکه لن 1 هم دارم IP های 111 و 112 رو خواهم داد و به دو تا کامپیوتری که توی شبکه لن 2 خواهم داشت IP های 121 و 122 رو. میخوایم این طرح رو بریم توی شبکه پیاده سازیش بکنیم. برای این کار از شبکه سازی استفاده میکنم در این جلسه و از پکت تریسر ورژن 6.2 میخوام استفاده کنم. و هدف این جلسمون این هست که آموزش بده به شما که به چه شکل میتونیم به سویچ های شبکمون IP بدیم. بنابراین اجازه بدید تا بریم به سر وقت پکت تریسر 6.2 و پیاده سازیمون رو اونجا انجام بدیم. خب دوستان به سراغ اجرای پکت تریسر ورژن 6.2 میرم. پکت تریسر ورژن 6.2 رو اجرا میکنم و شروع میکنم به پیاده سازی شبکه‌ای که مورد نظرم هست. اگر بخوام دقیقاً همین طرحی که بهم تحویل داده شده رو پیاده سازی بکنم توی سیسکو پکت تریسر، میام به سر وقت ابزار دراو و دو تا کادر میکشم. یک مستطیل زردرنگ مایل هستم کشیده بشه و در کنار اون هم یک دونه مستطیل بنفش. میرم سر وقت ابزار نوت و کلمه لن 1 رو این بالا تایپ میکنم. کلمه لن 2 رو در این قسمت وارد میکنم. قرار هست که این شبکه از IP 192.168.10/24 استفاده کنه و این شبکه هم از 192.168.2.0/24. بنابراین اگر بیام سر وقت ابزار سلکت و چیدمان کنم، این لن 2 هست با این مشخصات، این لن 1 هست با این مشخصات. در صورتی که شما نیاز دارید تا زوم کنید میتونید از این ابزار ذره بین استفاده بکنید و حرکت بکنید به بالا و چپ تا طرحاتون رو درشتر هم ببینید. برای ساختن لن 1 طبق آن چیزی که داشتیم احتیاج دارم به سویچ. میام توی قسمت سویچ و سویچ 2960 انتخاب میکنم. یک دونه برای لن 1 هم، یک دونه برای لن 2 و توی اند دیوایسز دو تا کامپیوتر برای لن 1 و دو تا کامپیوتر هم برای لن 2. اگر دقت بکنید ما الان لن زردرنگ و لن بنفش رو داریم. اجازه بدید با این نام ازشون اسم ببرم. این شکلی که کشیدم
مزیتش اینه که داره برودکست دامین رو هم بهتون نمایش میده. برودکست دامین زرد رو داریم و برودکست دامین بنفش رو. وقتی که دو تا لن جدا داریم، گفتیم برای ایجاد ارتباط بین اونها از روتر استفاده میکنیم. بنابراین من میام توی روترها یه دونه روتر 2811 رو این وسط قرار میدم. با زدن اسکیپ میرم تو حالت سلکت و جاشو دقیق تنظیم کنم. روتر شما توی دو تا برودکست دامین الان در حال حاضر خواهد بود، چون ما میخوایم دو تا از پورت هاش رو استفاده بکنیم برای ایجاد ارتباط بین لن 1 و لن 2. میام سر وقت کابل کشی ها، کابل استریت رو کنترل رو نگه داشتم، روش کلیک میکنم، میام از این سمت فست اترنت 0.0 رو میزنم به گیگابیت 0.1 به عنوان آپلینک و فست اترنت 1 و 2 رو میزنم به پی سی ها. گفتیم که هیچ تفاوتی بین کل این فست اترنت ها نیست و این که من تاکید میکنم 1 رو میزنم به پی سی 1، 2 رو میزنم به پی سی 2 فقط برای نظم دهی هست، وگرنه تمام اینها حتی این گیگابیت اترنت 0.2 هم که اینجا هست عملکرد یکسانی رو برای شبکه به شما میدن. تفاوت ها فقط توی سرعت هاست برای گیگ و فست. میام سر وقت روتر فست اترنت 0.1 همون میام میزنم به باز آپلینک 0.1 و از این طرف هم پورت های فست اترنت 0.1 و 0.2 رو میزنم به کامپیوترها. میرم سر وقت ابزار نوت و ذکر میکنم که قرار اینجا IP 1 داده بشه به این سیستم، IP 1 قرار داده بشه به این سیستم. به سویچ هم قرار IP های 51 رو بدم و قرار 111 برای این پی سی باشه، 112 برای این و توی شبکه بنفشم هم من 100.121 و .122 رو رسم میکنم. میرم سر وقت ابزار سلکت تا متنهایی که اضافه کردم، نوتهایی رو که اضافه کردم منظمتر بچینم تا متوجه بشین کارها به چه شکل است. اگر توجه بکنین الان توی طرحی که من اینجا دارم پورت ها روشون شماره گذاری ها انجام شده، نام هر پورت هست، مثلا روی روتر فست اترنت 0.0 فست اترنت 0.1. اگر نیازی به این لیبل ها نداریم میتونیم بریم توی آپشن پریفرنسز و توی قسمت اینترفیسز بیایم بگیم که always show port labels، تیکش رو برداریم تا پورت لیبل ها دیده نشه. هر وقت نیاز داشتین بیاین مجددا بهش بدین این تیک رو. این رو هم یادآوری بکنم که اینجا دو تا show device name داشتیم که نام دیوایس ها رو نشون میداد و show device model labels و برچسب مدل ها رو که هر دوی اینها تیکا رو برداشتیم که طرحمون خلوت‌تر و ساده تر دیده بشه. خب طرح هم الان آماده است، باید برم اینها رو شروع کنم به کانفیگ کردن. روتر رو ابتدا برم کانفیگ کنم. برای روتر ما هنوز هیچ کانفیگی به جز کانفیگ گرافیکی توی شبیه ساز بهتون نگفتیم. بنابراین میرم این روتر رو شروع میکنم کانفیگ کردن به صورت گرافیکی. میام توی قسمت کانفیگ، توی قسمت هاست نیم و دیسپلی نیم میتونم بیام این هاست نیم رو تغییر بدم به R-1 و اگر کلیک کنم توی قسمت دیسپلی نیم یعنی نامی که بیرون دیده میشه، اجازه بدین من بیام اینجا پریفرنسز رو بزنم بگم نام و مدل ها رو نشون بده که شما ببینین داریم در مورد چی صحبت میکنیم. الان دیسپلی نیم این روتر 0 هست. من اگر بخوام همین هاست نیمی که اینجا انتخاب کردم به عنوان دیسپلی نیم اینجا هم دیده بشه، کافیه اون رو تغییر بدم به R-1. میبینین به این شکل تغییر میکنه. این برچسب مدل هست. میام مجددا میگم که اینها رو نمایش نده. برگردم اینجا. اگر میخواهید که اون R1 رو ببینید خودتون میتونید بیاید اینجا تکست بذارید. گذاشتن تکسامون این مزیت رو داره که شما میتونین تکساتون رو کنترل کنین، جاهاشون رو تغییر بدین، ببرین هر جایی که دلتون خواست جابجا کنین و به طرز بسیار مؤثرتری روی شکل‌ها قرار بدین یا حتی بیاین بذارین روی خود
دستگاه هایی که داره. خب نکته دیگه ای که باز اینجا بهتون نشون بدم این هست، من به صورت گرافیکی دارم این روتر رو تنظیم کنم. ما توی شبکه‌های واقعی این کار رو نمی کنیم، میریم با خط فرمان کار رو انجام میدیم. منتها چون من هنوز وارد بحث‌های مربوط به دیوایس‌های روترم نشدم، هنوز نمیخوام فعلا از این استفاده کنم. توی یکی دو جلسه آینده میرسیم به این بحث. اما نکته جالبی که میخوام بهتون نشون بدم اینه، وقتی شما هاست نیم رو اینجا میرین تغییر میدین، دقت بکنین اینجا توی این قسمت خط فرمانی از روتر نمایش داده میشه و کاری که اینجا شما گرافیکی انجام میدین خود سیستم داره به صورت خط فرمانی براتون انجامش میده. یعنی در حقیقت شما گرافیک رو انجام میدین، اون خط فرمانی وارد میکنه کاری که ما باید انجام بدیم. برم سر وقت پورت فست اترنت 00 هم بهش آی پی بدم. قرار هست این پورت آی پیش باشه 192.168.1 و به جای قسمت هاست آیدی 1، یعنی 192.168.1 سابنت ماسک کلاس سی و تیک آن رو هم میزنم تا روشن بشه. به همین ترتیب میام سر وقت تنظیم کردن پورت فست اترنت 01 هم آی پیش قرار 192.168.2.1 باشه. با این ماسک و روشنش میکنم. میخوام حالا بیام سویچ رو کانفیگ کنم، بحثی که اصلا درس ما به خاطر اون هست. تمام بحثی که داریم روی کانفیگ کردن آی پی سویچ هست. برای این کار گفتیم که توی دنیای واقعی ما لپتاپ میاریم و یک کابل کنسول لپتاپ رو از طریق پورت RS232 متصل میکنیم به پورت کنسول و بعد میریم به سر وقت یک برنامه ترمینال روی لپتاپ توی قسمت دسکتاپش برنامه ترمینال انتخاب میکنم و اوکی تا بره و متصل بشه به سویچم. اینتر رو میزنم تا اعلان خط فرمانم، اعلان CLI هم بیاد و مطمئن بشم اتصال انجام شده. الان متصل شدم به این سویچ، میتونم کار رو ادامه بدم. این نکته رو قبلا بهتون گفتم که شما میتونید بیاید روی سویچ و تب CLI رو باز کنید. تب CLI دقیقاً همون چیزی رو میده که ترمینال روی این لپتاپ به ما میده. بنابراین توی شبیه ساز از این لحظه به بعد، از این درس به بعد، برای اینکه از لحاظ زمانبندی صرفه جویی بشه، من همیشه میام و از CLI خود سویچ و روترم استفاده میکنم و دیگه اون روند مربوط به باز کردن ترمینال و زدن کابل کنسول رو انجام نمیدم. ولی یادتون باشه وقتی ما میایم توی CLI همچین کاری میکنیم، یعنی تو دنیای واقعی باید لپتاپ رو با کابل کنسول بزنیم و وارد برنامه ترمینالش بشیم و شروع کنیم به کار کردن با اون سویچ. خب اجازه بدین تا بریم به سر وقت تنظیماتی که به روی این سویچ میدیم. من برای تنظیم این سویچ شروع میکنم دستورات رو انجام دادن. اولین کاری که ما انجام میدیم باید بریم و وارد محیط یوزر مود بشیم. با دستور en میتونم وارد بشم. en رو تایپ میکنم. توی کار en رو تایپ میکنیم بچه ها، اما واقعا دستور اصلیش یه تب میزنم، دستور enable هست. خود محیط وقتی دستور رو به شکل خلاصه می‌نویسین، تب رو میزنین، دستور رو براتون کامل میکنه و اگر نتونه کامل بکنه کافیه علامت سوال رو بزنین بعد از خلاصه تا خود سیستم بهتون بگه چرا نمیتونه براتون کاملش کنه، که توی دستورات آینده این مورد رو بهتون نشون میدم. اما اگر بخواین آزمون بدین توی آزمون سیسکو، شما همه دستورات رو باید کامل تایپ کنین. آزمون سیسکو و شبیه ساز آزمون سیسکو نمیپذیره که شما دستورات رو به صورت خلاصه بدین. یعنی توی کار واقعی مهندسای ما و تکنسینای ما en رو تایپ میکنن، اما موقع آزمون باید enable رو کامل تایپ کنین. با زدن enable وارد محیط enable میشم. محیط enable مود یا محیط privilege مود یا محیط executable مود، گفتیم مودی هست که نام دیوایس رو با علامت هشتگ میبینید. باید برم وارد محیط کانفیگوریشن بشم تا بتونم این سویچ رو کانفیگ کنم.
با زدن کانف تی میتونم وارد این محیط بشم. اما کانف تی مخفف چیه؟ اجازه بدیم به جای کانف یعنی 4 حرفی من 2 حرفی بنویسم. یه دونه علامت سوال تایپ میکنم. میگه که اگر سعی کنم 2 حرفی رو کامل کنم سیستم کلمه کانف رو برام کامل نمیکنه. چرا؟ علامت سوال اگر بذارم به هم میگه دلیلش چیه. میگه برای کامل کردنش با حرف CO من 3 تا دستور دارم که با CO شروع میشه: کانفیگور، کانکت و کپی. و من نمیدونم منظور شما از CO کدام یک هست. شما حداقل باید انقدر حروف تایپ کنید که اون حروف از نظر دستگاهتون منحصر به فرد باشه. به عنوان مثال توی 3 حرف اول CON کانکت و CON کانفیگور یکسانن. بنابراین با 3 حرف هم سیستم نمیتونه براتون کامل بکنه. تب رو میزنم. حداقل باید 4 حرفش کنین که منحصر به فرد بدون منظور شما کانفیگور هست. کانف رو میزنم، با زدن تب کاملش میکنم. حرف تی رو میزنم 1 حرف فقط و تب میبینین که باز کامل میکنه. پس کانف تی مخفف کانفیگور ترمینال هست. اینتر وارد مود کانفیگوریشن میشم. از اعلانش متوجه میشیم که وارد مود کانفیگور هستیم. حالا میتونیم شروع کنیم به کانفیگ کردن سویچمون. اولین کاری که برای سویچ انجام میدم بهش نام بدم. جلسه پیش یاد گرفتیم با دستور هاست نیم با زدن تب کاملش میکنم. میخوام شما با کامل دستورات آشنا باشین که اگر اون برای اون دسته دوستانی که احیانا میخوان آزمون‌های بین‌المللی رو شرکت بکنن حضور ذهن داشته باشه. و از طرف دیگه بد نیست که شما دستورات رو بدونین، حواستون باشه. این عیب بزرگی محسوب میشه که شما ندونین HOS یا HO مخفف چه دستوریه. به همین دلیل حتما باید بدونین HO مخفف دستور هاست نیم هست. هاست نیم اسم دستگاهمو میخوام بذارم سویچ 1. نامش تغییر کرد به SW1. یعنی دقیقاً الان ما همون کاری رو کردیم که اینجا روی روتر توی قسمت کانفیگش توی قسمت ستینگ اومدیم گرافیکی انجام دادیم. سیستم خودش آمد و برای ما دستورش رو وارد کرد. اینجا دستور هاست نیم R1. خب برگردم سر وقت سویچم و پیکربندی رو ادامه بدم. میخوام به این سویچ IP بدم. اگر خاطرتون باشه توی طرح کلیم گفتیم که هر سویچ به صورت پیش‌فرض تمام پورت‌هاش توی یک ویلن هست به اسم ویلن 1. زمانی که میخوایم به یه سویچ حرفه‌ای شما IP بدین در حقیقت باید بیاین به ویلن‌هاش IP بدین. چون این سویچ فقط یک ویلن داره و اونم ویلن 1، من به ویلن 1ش IP میدم. بنابراین میام سر وقت سویچم با استفاده از دستور اینت ویلن 1 میخوایم شما دستورات رو به صورت کامل یاد بگیرین. به جای اینت ویلن 1 در حقیقت باید بنویسم اینت رو یا IN رو یه دونه تب میزنم کامل میکنه. اینترفیس ویلن 1 خودش کامل هست. اینترفیس ویلن 1 یعنی می نویسم اینترفیس ویلن 1. میرم توی یک مود بعد از مود کانفیگ. توی کدام مود؟ رفتم توی مود اینترفیس. مود اینترفیس اعلانش به این شکله: در انتهای نام دیوایستون کلمه کانفیگ داش ایف مخفف اینترفیس دیده میشه. الان توی مود اینترفیسم. کدام اینترفیس؟ از اعلان نمیتونین تشخیص بدین. اعلان به شما نمیگه توی کدام اینترفیس هستین، ولی با دستور قبلی میتونین متوجه بشین. یعنی اگر توی مود اینترفیس بودین رجوع کنین به بالا ببینین تو کدوم اینترفیس هستین. توی اینترفیس ویلن 1. الان میتونین اینجا کاری رو که با ویلن 1 میخواین انجام بدین رو انجام بدین. برای IP دادن از دستور IP آدرس استفاده میکنیم. به این شکل IP آدرس
آی پی دلخواهمون، ما میخوایم به این سویچ 192.168.1.51 رو بدیم و بعدش آی پی ماسکمون. اجازه بدین من این رو ببندم و این رو جابجا کنم تا بهتر داشته باشیم. ماسک رو میخوام اینجا وارد بکنم. ماسکی که برای این سویچ قرار استفاده بشه /24 که معادل هست با 3255. ماسک آی پی های کلاس فول کلاس 3255 برای این در نظر گرفتم. این معرف همین /24 که اینجا میبینید. این 51 که اینجا میبینین از اینجا من متوجه شدم. آدرس شبکم، نت آیدیم رو از اونجایی که سناریو بهم گفته. بنابراین آی پی رو 192.168.1.51 با 3255 ماسکش قرار میدم. بعد از اینکه شما آی پی میدین به یک اینترفیس، ما نمیدونیم اینترفیس خاموشه یا روشنه. یک عادت خوب اینه که هر وقت آی پی دادین به یک اینترفیس، بیاین اینترفیس رو روشن کنین. دستوری داریم به اسم شاتدان که اینترفیس رو خاموش میکنه و معکوس اون میشه نو شاتدان. نو شاتدان اینترفیس رو روشن میکنه. بنابراین اینجا با دستور نو شاتدان من اینترفیس رو روشن میکنم. می نویسم نو شاتدان و اینترفیس رو هم روشن کردم و الان سویچ من آی پی داره و آماده است که ازش استفاده بکنم. اما حتما 2 تا کار رو انجام بدین. هر وقت به یه سویچ آی پی دادین، با زدن دستور اگزیت از مود اینترفیس بیایید بیرون. دوستان همونطور که توجه کردین برای واضح بودن دستورات من قبل از دستورات چند تا فاصله تایپ میکنم که اصلا الزامی نیست، فقط برای اینه که واضح دیده بشه و شما راحت‌تر بتونید بخونیدش. و همچنین برای اینکه دستوراتی که میدم از هم فاصله بگیرن یه چند تا اینتر میزنم که این هم باز الزامی نیست، فقط برای وضوح کدیه که من میزنم که شما بهتر بتونید ببینید دستورات رو. با زدن اگزیت از مود کانفیگ اینترفیس اومدم بیرون. الان توی مود کانفیگم. در اینجا با دستور IP Default Gateway IP روتر شبکه رو هم بدین. روتر شبکه اگر سویچ خبر داشته باشه روتر شبکه کجاست، اون وقت میتونه با بیرون از شبکه هم ارتباط برقرار کنه. مثلا اگر کسی از این شبکه مثلا دستگاه 121 بخواد با این سویچ ارتباط بگیره، حتما این سویچ باید دیفالت گیتویش تنظیم شده باشه تا بتونه با شبکه بیرون از خودش ارتباط برقرار کنه. یکی از معمول ترین اشتباهایی که دوچار میشن دوستان اینه، میان سویچ رو کانفیگش میکنن، مثلا توی کارخونه ای، توی یک ساختمونی، بعد میان یک جای دیگه، توی یک لن دیگه میخوان وصلشن، کانفیگی انجام بدن روی اون سویچ، نمیتونن. چرا؟ چون فراموش کردن که دیفالت گیتویش رو تنظیم کنن. بنابراین یه عادت خوب دیگه توی تنظیمت آی پی سویچ اینه، هر وقت آی پی شو تنظیم کردین حتما بیاین آی پی دیفالت گیتویش هم تنظیم کنین. فقط یادتون باشه آی پی خود سویچ توی اینترفیسش ست میشه، اینجا توی اینترفیس ویلن 1، اما دیفالت گیتوی رو حتما باید توی مود کانفیگ ست بکنین. منظورم از ست تنظیمه. ست کردن یعنی تنظیم کردن. بنابراین آی پی رو خواستین ست کنین، آی پی رو خواستین تنظیم کنین داخل مود اینترفیس، بعد از اینترفیس اگزیت کنید بیاید توی مود کانفیگریشن و اونجا آی پی دیفالت گیتوی، آی پی روترمو میدم 192.168.1.1. احتیاجی به وارد کردن ماسک نیست چون دیفالت گیتوی توی شبکه خودتونه و با زدن آی پی شما ماسک رو هم معرفی کردین. بنابراین تمام دستگاه هایی که توی شبکه شما باشن، توی لن شما باشن، دارن از این ماسک استفاده میکنن، از جمله خود روترتون یا خود دیفالت گیتویتون. آی پی دیفالت گیتوی رو هم ست کردم. حالا که آی پی ست شد، یک دونه دو رایت می نویسم تا تنظیماتم ذخیره بشه در داخل سویچ.
الان دیگه تنظیمات توی سویچ ذخیره شده، بنابراین اگر سویچ برقش بره دوباره بیاد، برقش قطع و وصل بشه، تنظیماتی که ما انجام دادیم پاک نمیشه. بله دوستان، باید تنظیماتتون رو سیو کنین توی دستگاه، توی روتر یا سویچ، وگرنه با قطع و وصل برق حتما تنظیماتتون به جز اون تنظیماتی که سیو شده پاک میشه. خب چه کار دیگه میتونیم انجام بدیم؟ اجازه بدین من بیام روی این سیستم، روی این کامپیوتر، میرم توی قسمت دسکتاپ آی پی کانفیگوریشن، تنظیم میکنم آی پیش رو 192.168.1 قرار 111 باشه با این ماسک و دیفالت گیتویش هم مشخصه 192.168.1.1. روی 112 هم اجازه بدین من تنظیمات انجام بدم. 192.168.1.112 با این ماسک. دیفالت گیتوی رو بچه ها نمیدم، میخوام ببینین که اگه دیفالت گیتوی ست نشه، حالا چه عمدی چه سهوی، چه اتفاقی میفته برای یک سیستم. خب میخوام ارتباطات رو چک کنم، ببینم آیا این دستگاه 111 با کامپیوتر و سویچ و گیتوی هم ارتباط داره یا نه. میام توی قسمت دسکتاپ، توی قسمت کامند پرامپت اینجا و از دستور پینگ استفاده میکنم، میگم پینگ کن 192.168.1.112 رو، یعنی کامپیوتر کناریشو میخوام پینگ کنم، کامپیوتری که توی همون شبکه خودش هست. میبینین که بدون مشکل پینگ میکنه، به دلیل اینکه فونتش درشت هست من عرض صفحه رو بیشتر میکنم تا یک جا ببینید. بنابراین از کامپیوتر 111 من الان پینگ دستگاه 112 رو دارم. آیا میتونم خود سویچ هم پینگ کنم؟ پینگ 192.168.1 سویچ هم آی پیش 51 بود. 192.168.1.51 اینتر. ممکنه مقداری طول بکشه و میبینید که اولین پینگ به نتیجه نرسید، اما سه پینگ بعدی، سه تا بسته بعدی رسیده، ریپلای دارم همراه با تایم. عملاً بچه ها وقتی یه دونش از اون 4 تا نرسه شما 25% پکت لاس دارین که اصلا خوب نیست، ولی چون بار اوله این اتفاق افتاده، اگر دوباره من پینگ کنم میبینیم که این بار هر 4 بسته میرسه و هیچ پکت لاستی وجود نداره. خیلی خوب، نظرتون چیه من بیام 121 رو هم پینگ کنم، ببینم آیا من میتونم پینگ کنم کامپیوتر 192.168.2.121 رو. هیچ تنظیمی روی این کامپیوتر انجام ندادم، این کامپیوتر عملاً نمیشناسه مسیرها رو، بنابراین این کامپیوتر نه آی پی و ماسک داره، یعنی نمیدونه با توی لن خودش چه شکلی رفتار کنه، و گیتوی هم نداره، یعنی نمیدونه برای ارتباط با بیرون چه کاری باید انجام بده. بنابراین میبینین که 100% ما پکت لاس داریم، یعنی اصلا ارتباط برقرار نیست. میام روی 121 دسکتاپ آی پی کانفیگوریشن، آی پی شو تنظیم میکنم 192.168، شبکش 192.168.2 باشه، بنابراین آی پیش رو میدم 2 و خودش هم باید هست آیدی 121 رو داشته باشه. 121 ماسکش به همین ترتیب، دیفالت گیتویش رو میدم 192.168. طبیعتاً باید این بازوی روتر که توی برودکست دامین خودشه، توی لن خودشه بهش داده بشه، بنابراین 192.168.2.1 رو میدیم، یعنی به شبکه بنفش باید این بازو که تو شبکه بنفشه داده بشه، توی شبکه زرد این بازو، آی پی این بازو، این پورت، این اینترفیس که توی شبکه زرد هست. خب دوباره میام امتحان میکنم، میگم که آیا میتونی ارتباط برقرار کنی با 2.121؟ چون بار اوله که این ارتباط میخواد چک بشه، ممکنه باز یکی دو تا پکت لاس داشته باشین که میبینیم دارین، یه دونه پکت لاس دارین ولی پکت های دیگه میرسه، یعنی باز اینجا ما 25% پکت لاس داشتیم. دوباره اگر سعی کنم تا
پینگ کنم این بار تمام پکت ها به سلامت میرسن. بیام روی 122 رو آی پی هاشو ست کنم. 192.168.2.122 و گیتویش هم که 192.168.2.1. میخوام از روی این کامپیوتر، از روی کامپیوتر 122 میخوام پینگ کنم ببینم آیا 111 و 112 رو پینگ میکنم یا خیر. خیلی خوب، بیایم اینجا میگم که پینگ کن 192.168.1.111 رو، دستگاه اول رو که میبینیم پینگش رو دارم از پی سی 3 این کامپیوتر 122 پینگ میکنم 111 رو. 112 رو چطور؟ کلید بالابر رو میزنم، به جای 111 تایپ میکنم 112. اگر خاطرتون باشه روی 112 ما عمدن گیتوی نصب نکردیم. اگر روی یک دستگاهی شما گیتوی رو ست نکنید، اون دستگاه قدرت، امکان و اجازه ارتباط با بیرون از لن خودش رو نخواهد داشت. یعنی نه خودش میتونه با بیرون از لنش ارتباط برقرار کنه و نه دستگاهایی که به بیرون از لن هستن میتونن باهاش کانکتشن و ارتباط برقرار کنن. بنابراین یکی از راههایی که شما جلوی مثلا ویروسی شدن یه سیستم رو از اینترنت بگیرین اینه که گیتوی بهش ندین. طبیعتا نمیتونه بره بیرون، نمیتونه بره توی اینترنت و هیچ وقت ویروسی نمیشه. که البته خب این جالب نیست، ما نیاز داریم دستگاه هامون با اینترنت ارتباط برقرار کنن. هرچند باز خیلی از جاها هستن که اگر امنیت دستگاه براشون مهم باشه قطعا این کارو میکنن، یعنی اجازه نمیدن دستگاه ارتباط بگیره با اینترنت. خب چطوری من میتونم این مشکل رو برطرف کنم؟ دستور پینگ دوستان همیشه 4 تا پکت ارسال میکنه و تو این ارسال 4 تا پکت منتظر میمونه تا ببینه ریپلای میرسه یا نمیرسه. زمانی که من میخوام تعداد پکت ها بیشتر از 4 تا باشه میتونم بیام دستور پینگ رو به این شکل صادر کنم، بگم پینگ فاصله داش تی. در این حالت به این معناست پکت ها رو ارسال بکن بدون محدودیت توی تعداد، اونقدر بفرست تا من خودم جلوی ارسال رو بگیرم. اگر این کار رو انجام بدم شروع میکنه به ارسال پکت ها به صورت متوالی 4 5 6 7 و این کار رو اونقدر ادامه میده تا من بیام جلوشو بگیرم. نکته مهم، این روش رو ما استفاده میکنیم برای اینکه رفع اشکال بکنیم توی شبکه. به عنوان مثال من نمیدونم ارتباطش با 112 چرا مشکل داره، چرا پکت لاس دارم. یکی از راه ها اینه، میام این رو روی پینگ داش تی میذارم، بعد میرم یک جایی روی شبکه دیگه شروع کنم رفع اشکال کردن. توی این رفع اشکال کردن اجازه بدین من عرض این رو کم بکنم که همزمان بتونین پینگ ها رو ببینید. و میام اینجا روی این دستگاه، میام توی آیپی کانفیگوریشنش. اشکالی که وجود داره ناشی از اینه، الان ما میدونیم اشکال چی هست چون خودمون این اشکال رو عمدن ایجاد کردیم که من این نکته ها رو بهتون بگم. توی دیفالت گیتوی متوجه شدیم، اومدیم چک کردیم سیستما رو، متوجه شدیم دیفالت گیتوی تنظیم نیست. از طرفی اون اگر توی یک ساختمان دیگه است، یک جای دیگه است، من با بی سیم ارتباط میگیرم با اونجا، با تلفن همراه، با هر روشی که هست ارتباط میگیرم اونجا و چک میکنم ببینم آیا اون ارتباط برقرار هست یا نه. همکار من تکنیسیان دیگه اونجاست و بهم اطلاع رسانی میکنه، یا اینکه خودم روی صفحه مانیتورینگ مثلا روی صفحه لپتاپ دارم این ارتباط رو چک میکنم و دارم میبینم. به هر حال گزارش پینگ دشتیتون رو دارین. از این طرف من رفع اشکال میکنم 192.168.1.1 که گیتوی هست رو اینجا وارد میکنم و گیتوی که وارد شد میبینید اصطلاحاً میگیم پینگش اومد، پینگش برقرار شد. تکنیسیان ها موقعی صحبت میگن پینگش آمد. پینگش رو الان داریم، قبلا پینگش رو نداشتیم، ریکوست تایم اوت داشت، ولی الان پینگ وجود داره، ریپلای همراه با تایم. برمیگردم اینجا و با زدن کنترل سی پینگم رو قطع میکنم. به این ترتیب با استفاده از پینگ دشتی شما میتونید استفاده کنین برای ترابل شوت کردن، برای پیدا کردن اشکالات
شبکتون. بسیار خوب دوستان، اجازه بدین ما چک کنیم. حالا که دیدیم 122 با دو تا دستگاهمون، دو تا کامپیوتر شبکه زردمون ارتباط داره، چک کنیم ببینیم آیا با سویچش هم ارتباط داره یا نه. پینگ میکنم 192 168 151 رو. منتظر میشم که ببینم پینگش رو دارم یا نه. طبیعتاً انتظار داشته باشین که وقتی یه دستگاه جدیدی رو دارین پینگ میکنین ممکنه یکی دو تا یا حتی بیشتر پکت لاس داشته باشین، ولی این برای بار اول فقط. بارهای بعدی اصلا نباید پکت لاس داشته باشین. وجود پکت لاس وجود یک اشکال رو تو شبکه داره به شما گزارش میده. یه چیزی درست کارش رو انجام نمیده، به همین دلیل شما میتونین پکت لاس داشته باشین، یا یه چیزی داره پارازیت میندازه روی شبکه. الان بار اول من دارم ارتباط میگیرم با این سویچ، دو تا به اصطلاح پکت لاس دارم و دو تا پینگ بعدیم، دو تا پکت بعدی رو رسیده. 50% پکت لاس که البته بار بعد دوباره پینگ میکنم، تکراری که پینگ میشه میبینین که پکت لاستی اصلا ندارم. پس ارتباط 122 با این سویچ هم برقراره. انشالله تو جلسات آینده وقتی بحثای پسورد گذاری رو هم گفتیم یاد میگیرین چطوری از کامپیوترهای راه دور وصل شیم به سویچ و سویچ رو از راه دور کانفیگ کنیم که دیگه نیازی نباشه ما با کابل کنسول کانفیگ رو انجام بدیم. همیشه یه سویچ نو رو ما میاریم، با کابل کنسول وصل میشیم، آی پی تنظیم میکنیم، پسورد تنظیم میکنیم، تنظیمات اولیه رو انجام میدیم، بعد بریم سویچ رو نصب میکنیم و دیگه بعد از اون از راه دور متصل میشیم و تنظیمات مربوط به سویچ رو انجام میدیم. کم پیش میاد که با کابل کنسول بریم سر وقت سویچمون. بیشتر ترجیح میدیم از پشت میز کار خودمون وصل بشیم و دستگاه ها رو کانفیگ کنیم تا اینکه با کابل کنسول بریم سر وقت اون دستگاه، مگر اینکه اون دستگاه یه مشکلی تو شبکه داشته باشه و نتونیم از طریق اتصال شبکه بهش متصل شیم. خب اجازه بدید برم به سر وقت تنظیم این سویچ رو هم تنظیم بکنم. من پنجره های اضافه مربوط به خط فرمان ها رو ببندم که محیطم خلوت‌تر بشه و بیام اینجا سر وقت این سویچ رو میخوام کانفیگ کنم. میام با CLI، یعنی در حقیقت من با استفاده از یک کابل کنسول بهش وصل شدم و میخوام کانفیگش کنم. برای کانفیگش چون دیگه شما یک بار دستورات رو یاد گرفتین، من خلاصه نویسی ها رو فقط استفاده میکنم. enable، فاصله ها رو باز تکرار میکنم، فقط برای خانایی دارم میزنم. کانفتی، میرم تو مود کانفیگوریشن. توی مود کانفیگوریشن با دستور هاست نیم نام سویچ رو قرار میدم SW2 و با دستور اینترفیس ویلن 1 میرم به سر وقت ویلن 1. اونجا آی پی آدرسش رو تنظیم میکنم به 192 168 251 با ماسک 3 تا 255. عرض صفحه‌ام رو بیشتر کنم تا همش رو توی یک خط بتونید ببینید. اینتر میزنم. گفتیم هر وقت آی پی دادین به یه اینترفیس عادت کنید که نوشاتش هم کنید. دستور نوشادان رو هم میزنم. میام اگزیت میکنم. دوستان اینجا باید بیام با دستور IP دیفالت گیتوی رو بدم. چه اتفاقی میفته اگر دیفالت گیتوی رو ندم؟ همون اتفاقی که واسطه سیستم 112 افتاد. اون وقت این سویچ از سایر شبکه ها قابل دسترسی نیست و بالعکس خود این سویچ هم نمیتونه به سایر شبکه ها دسترسی پیدا کنه. بنابراین حتما باید دیفالت گیتوی بهش داده بشه. حالا فرض کنین ما دیفالت گیتوی ندادیم. do write، تنظیمات رو هم ذخیره کردم. حالا بیام سر وقت سیستم 122 کامند پرامپتش و پین کنم. بگم آیا میتونم پین کنم 192 168 251 رو. پین میکنم این سویچ رو. میبینیم که پینگش رو داریم. اگر بیام سر وقت 112 چی؟ میام 112 سعی میکنم پینگ کنم
192 168 251 رو ارزش رو بیشتر کنم که پیام هاشو توی خط ببینید. ریکوست تایم اوت و طبیعتاً این ریکوست تایم اوت ها ادامه خواهد داشت. چرا؟ به دلیل اینکه این سویچ بلد نیست از شبکه خودش پکت ها رو بفرسته بیرون. گیتوی رو نداره، تنظیم گیتوی روش ست نشده. میام سر وقت سویچ، فرض میکنم که بعد از مدت ها اومدم سر وقت سویچ، اصلا اون ماجراهای قبلیمون گذشته، حالا اومدم سر وقت این سویچ، متوجه شدم که گیتوی نداره، میخوام بهش گیتوی بدم. احتیاجی نیست تمام اون دستورات قبلی رو تکرار کنیم، کافیه شما برین توی مود کانفیگ با دستور enable و conf t، میرم تو مود کانفیگوریشن، کافیه همینجا بنویسین IP دیفالت گیتویتون 192 168 2.1 هست و مجددا دو WR رو بزنید. دو WR مخفف دو رایت، احتیاجی نیست دو رایت رو بزنید تا اعمال بشه، همین که این دستور رو نوشته باشین. دو رایت فقط برای وقتی هست که دستگاهتون، دیوایستون خاموش و روشن میشه. الان اگر برگردم سر وقت 112 همون دستور رو تکرار کنم با زدن کلید بالا بر و اینتر بزنم، میبینیم که پینگ اون دستگاه رو هم داریم. چه آموختیم؟ آموختیم که چطور یک سویچ رو کانفیگ کنیم و بهش IP بدیم. همیشه برای تنظیمات IP یک دستگاه، چه کامپیوتر باشه چه روتر و سویچ باشه، 4 تا تنظیم خیلی خیلی مهم و حیاتیه. این 4 تا تنظیمی که روی یک دستگاه انجام میدین، مثل کامپیوتر، اگر بیام تو IP کانفیگوریشن، این هاست: آیپیش، ماسکش برای اینکه بتونه توی شبکه خودش کار بکنه، دیفالت گیتوی برای اینکه بتونه از شبکهش بره بیرون، از لنش بره بیرون با سایر لن ها، با سایر برودکست دامین ها هم ارتباط برقرار کنه، و سرور DNS که فعلا با سرور DNS باز کاری نداریم، جزو مطالب جلسه آینده مونه. روی سویچ یاد گرفتین این 3 تا تنظیم حیاتی رو انجام بدیم و جلسه پیش هم یاد گرفتیم که چه شکلی نام بهش بدیم. این سناریو رو توی پکت تریسر 6.2 پیاده سازیش بکنین و سعی کنین توی پکت تریسر 8.2 هم پیاده سازیش بکنین. سناریوی جلسه بعدمون رو میبریم توی پکت تریسر 8.2 انجام میدیم. تفاوت‌ها خیلی زیاد نیست، هرچند همیشه ورژن های بالاتر بهتر هستن. همونطور که گفتم هر کدام از این پکت تریسر یه مزیتی داره، از جمله مزیت ورژن 6.2 اینه: ورژن 6.2 نیازی به ساختن یک اکانت اینترنتی نداره و همیشه روی سیستمتون، حتی وقتی هم به اینترنت متصل نیستین، قابل استفاده است. ولی پکت تریسر ورژن 8.2 نیاز داره که شما ارتباط اینترنتی و اکانت اینترنتی بسازید و بعد بتونید 8.2 رو نصب کنید و ازش استفاده کنید. امیدوارم که این مطالب براتون مفید بوده باشه. خواهش میکنم اگر این مطالب براتون مفید بوده لایک رو فراموش نکنید و اگر میخواید از ویدیوهای بعدی هم مطلع بشین حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنید تا به امید خدا ویدیوهای بعدی بهتون اطلاع داده بشه. ما هر هفته 2 ویدیو درس در رابطه با CCNA در کانال خودمون خواهیم داشت و مطالب رو بدون پیش نیاز نتورک پلاس از پایه، از سطح 0 تا بالاترین سطح CCNA یعنی آزمون بین المللیش ادامه خواهیم داد. تا ویدیو درس بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. مرامتون عشق، عشقتون ماندگار. من کاظم نیسی هستم و شما تماشاگر یکی از ویدیو درس های پک جامع کامپیوتر، شبکه و امنیت بودید. امیدوارم این ویدیو درس برای شما مفید بوده باشه. تا ویدیو درس دیگه شما رو به یگانه بزرگ میسپارم. مرامتون عشق، عشقتون ماندگار.